جهان تارهای دل رنجور را انگشت می‌زند و از آن نغمه اندوه بیرون می‌آید. ربیندرانات تاگور. آسمان می‌گرید، آوای اندوهزا دلم را پنجه می‌زند. زیر گریه آسمان قدم می‌زنم، ترانه پردردی در خیال من پر می‌گشاید. با سوز پنهان یاد آورم من از عشق یاران در روز باران. آسمان می‌گرید، دل من می‌نالد و اشک‌های پرسوز از دیدگانم بیرون می‌آید. اشک‌های من با قطره‌های باران می‌آمیزند، هماهنگ می‌شوند، ولی درد دلم را، سوز آن را بیشتر و بیشتر می‌کنند. من از پس پرده اشک‌ها او را، آن دوست یک روی و حق‌گوی و هنرمند را می‌بینم. تار در دست، چار زانو نشسته سرود می‌خواند. آواز آرام و فارمش به گوش‌ها می‌ریزد. از عشق یاران، از زندگی حیران، از دردهای نهفته مردان می‌خواند. او ابوبکر زبیدوف است، همسایه من، دوست من، برادر من است. بمان تا در دلی پاکت، دلی من آشیان ماند. بمان در چشمهای تو، جوانیم جوان ماند. تو با آن حسن عالمگیر از عالم چی می‌خواهی؟ بمان در شعر من از درد عشق تو نشان ماند. بمان در شعر من از درد عشق تو نشان ماند. و مثل خنده‌های آبشاران خنده‌های تو، طبیعت زاد زیباییست آن حسنی رسای تو. بر چاشر یک مصر و هر حرف شعرم را شبیه توی عروسیت به قدی دل ربای تو. شبیه توی عروسیت به قدی دل ربای تو.
شبهای مهتابی تو را چون خواب میخواهم در این شبهای بیخوابی نمی آیی نمی جویی ولی بعدی هزاران سال مرا چون استخوانی رودکی از خاک میکاوی مرا چون استخوانی رودکی از خاک میکاوی. با طفیل او ما همسایه شدیم، همسایه که در روزهای سخت و پردرد همیشه در برد، در عید و ایام شادی افزای دلت، با هنرش، با صحبتش، با سرود و ترانه‌اش محفلت را آباد می کند. با یک شادیت صد شادی دیگر زم می نماید. او را می بینم از پس پرده عشق، با نگاه فروزان، با چهره خندان، با مهر بی پایان. سلام، از خواب خستید؟ سلامتی چخیر؟ تیار شوید رفتیم. در همه شادی نشاطی، هم دیهه ها، هم شهری ها، هم مسلک و هم نشسته ها هم نوا می شد. در همه روزی سخت و مشکل و بیگانه و خودی هم درد و دلبردار می کشت. اگر من کمی خود را دور گیرم و یا گویم که آخر چی لازم به آنجا رفتن، آیا مرا او می شناسد؟ به شور می آمد. شما یک آدمی بفهم نخود همی خیل گویید. روزی غم و شادی کس را نمی پرسد. در اینجا انسانگری بالا می ایستد. سخنهایش نشانرس و پرمنطق بودنش معلوم، ولی با یک آهنگی می گفت که کس نمی توانست خود را کنار گیرد. می رفتیم. حتما آن شخص غمدار، بیمار و محتاج یک دلبرداری است و او با سخنی روبخش و تسلابخش می گفت و می یافت. با دو سه جمله چنان هم درد و هم دل می شد که آن شخص تا آخر عمر او را از یاد نمی برد. در کجای نباشد از او، از ابوبکر می پرسید آن دوست ما چه خیل؟ همسایه شما نقص هستند، چرا کم نمایند؟ یادشان کردیم. این پرسش و سوالهایی که اگر به یگان محفل و جمع آمد تنها روم. او انسانی محفل آرا و گل سبز معرکه بود. حضور نداشتنش، نبودنش زود معلوم می شد. دیگران که شخصی از همه دیده مهماندار بود. در لب رود خانهش، در بالای سفره آزاده و دلربا در فصلهای گرما محفل می آراست. با همدلان، با دلبستگان، با یار و دوستان می نشست و بعد به سرودخانه می در آمد. سرودهایش در کشای دل بودند. از مهر به انتهای آدم و آدمگری و دوستی بودند. اکثر مهمانان او شاعران و خامه بدستان و عالمان بودند. هنگام نوش و سرمستی چنان درباره یار و دوستی سخن می گفتند که خیال می کردید از یار و برادرت آنها بالا می ایستند. تا آخر عمر با تو دوست نه برادر می ماندند. او از این سخنان، از این لاف و گزافگویی ها آنقدر داده نمی شد. یک تبسم می کرد و سرود می خواند. خاطر آزرده را شاد کردن مشکل است، خانه از عاشقی آباد کردن مشکل است. خاطری آزرده‌ای را شاد کردن مشکل است، خانه
از عاشقی آباد کردن مشکل است. گر جهان پر باشد از شیرین چو وقتی عشق نیست، خسروی را با سخن فرهاد کردن مشکل است. خسروی را با سخن فرهاد کردن مشکل است. خرمنی عمری کسان را باد کردن میتوان، عمر بادی در جهان بیداد کردن میتوان. کشوری را سوختن برباد کردن میتوان، لیک ملک خانه آباد کردن مشکل است. ملکی خانه آباد کردن مشکل است. قدرتی جویی نداری، شورشی دریا مکن. مغزی چنین هنگامه و غوغا مکن. ای بگیری تو به هر یک کاری آدم ها مکن. نیست چون دردی بدی فریاد کردن مشکل است. نیست چون دردی بدی فریاد کردن مشکل است. توانی تو به هر بیچاره میشو چاره ساز. گر دلی داری ورا در غصه مردم گداز. دستی امدادی اگر داری به مردم کن دراز. زندگی بیاری امداد کردن مشکل است. دستی امدادی اگر داری به مردم کن دراز. زندگی بیاری امداد کردن مشکل است. زندگی بیاری و امداد کردن مشکل است. آنها گاهی سر می جنباندند و گاهی شکم. از سخنها به وجد آمده به اختیار فریاد می زدند. هر هفته یک بار دو بار در خانه او دلبستگان و هوادارانش جمع می شدند. باری گفتم دوستم از چنین محفل آرایی چی سود؟ می آیند، می نشینند، می خورند، سرود گوش می کنند و پگاه شما را فراموش می کنند. او ناراضی به من می نگریست و می گفت انتقام از دشمن عاجز به نیکی می کشیم. می کنم سرسبز هر کاری که در راه من است. پس از این سخن من به خود فرو می رفتم. دیگر جواب نمی یافتم.